کردم و امام رضا رو واسطه قرار داده بودم. همین تو همین حالات بودیم که خدا بی خبر از پشت با من درگیر شد دیگه. من یه دستم خانومم بغلم بود، یه دستم فرمون، اینم از اون پشت داشته با من درگیر بود. میخواست فرار کنه؟ بله، ولی من نمیذاشتم، میخواست بره میگرفتمش، در رو باز کنه وسط خیابون دیگه. خیلی کشمکش شد، درگیر بارو گرفت. روبروی یه بانک تو خیابون ولیعصر یه ماشین مأموری از خدا خواسته بود که اونجا بود، سری جلو اون زدم بغل و گفتم آقا این آقا قرص به خانم اندازه، خانمم حالش دیدن، تو رو خدا اینو بگید. و همون چشمای اشکی و این شرایط اونو گرفتن کردن تو ماشین و منم دیگه خیلی ترافیک بود، گوشیمو دادم به همون مأمور محترمی که اونجا بود، گفتم تو رو خدا با اورژانس تماس بگیر، شما تماس بگیری سریعتر میان. ایشون هم دستش درد نکنه زنگ زد، خودش معرفی کرد، اورژانس سریع اعزام شد. تو همین بازه‌ای که اورژانس داشت یعنی تماس گرفتن بیاد، به من این مأمور گفت که برو شیر بگیر. و من داشتم میرفتم، یعنی دیگه آخرین حرفی که با هم زدیم این بود، داشتم میرفتم همینجور با دست بی حالی شده، یه حال خوبی نداشت، همینجوری گوشه تیشرت منو گرفت گفت وایسا. بعد رفتم جلو، گفت که یه قول بهم بده. من گفتم تو خوب شو، من قول بهت نمیدم، واسه شارک میدم. گفت نه یه قول بده. گفتم چی؟ گفت که قول بده اسم دخترتو بذاری ویدا. بعد من دیگه حالم بد شد، اشکام چیز شد. به اون مأموره گفتم حواست باشه خانم، دوان گریان رفتم تا یه دکه رسیدم با همون وضع که همه دیگه داشتن نگاه میکردن با شلوارک. رفتم شیرم گرفتن، ولی اینقدر حالم بد بود رفتم دیدم کارت همراه هم نیست. شیره رو گذاشتم، باز بدو اومدم برسم که کارت بردارم شیر رو بگیرم، دیدم اورژانس رسیده و دیگه چی داشتم میذاشتنش رو برانکارد که آزمش کنن. ولی خب مامورا من گفتم شما باید همراه ما بیایید، کلانتری نمیتونی بری اورژانس، چون هم درگیر شدی و اینکه باید مطمئن بشیم همسرششون. بعد حالا سربازی که بود اورژانسی که اومد ما رو شناختن، گفتن آقا همسرشو، گفتن نه. اولا که خانواده‌اش داغدارن، هر کی مقصر بدونن من بهش حق میدم بهش. دوما پدر مادرشون میاد، پدر مادر مسنی داره که خیلی ساده، فروتن، متین، که اصلا نه اهل مجازی نه چیزی، فقط از گوشی یه دکمه سبز بلدن قرمز که جواب بدن قطع کنن. اگه هم فکر بدی راجع من کردن که این به خاطر اطرافیانه، به خاطر حرفایی که میبرن میدن، ولی نه با من خوبن خدا رو شکر. دیگه همینجا که داشت میرفت سوار اورژانس بشه داد میزد که بگید آبراهام، چون دستبند به من زدم جلوش دید، بگید آبراهام بیاد. داد میزد دیگه، کردنش تو ماشین دیگه. منم نمیتونستم برم دیگه منم داشتم گریم. بعد منم از این ور داد میزدم بابا میام برو. هیچی، ما رفتیم کلانتری دیگه، رفتیم اونجا ما رو شناختن دیگه، دیدن همسرشیم، ما هیچ آزاد شدیم. ولی به خاطر اینکه ضرب و جرح من ازش شکایت کردم که یه آدم سابقه داری هم بود، تحت تعقیبم بودن. آره زنگ زدم یه لباس تا برام بیارن، یه حدود 40 دقیقه طول کشید لباسام برسه. لباسام رسید، پوشیدم رفتم بیمارستان. و اون موقع که من رفتم پزشک اومد و یعنی یه جوری که نه که بگه ممنوع ورود، یه جوری که مثلا نخواد من این صحنه ببینم، گفت که نری تو بهتر و اینا. گفتم دکتر برو خدازو ببینمش همین. گفت باش با هم بریم. رفتیم داخل، یه ماسک به من داد. قبل اینکه این پرده رو بزنه کنار من ببینم گفت نمیدونم به این چیزا اعتقاد داری یا نه، خانومت خیلی مقاومه که 2 ساعته 2 بار ما احیاش کردیم، هنوز داره نبضش میزنه، نفس میکشه. وقتی اومد بیمارستان بچه‌های ما نزدیک میشدن داد میزد که برید کنار، فقط بگید آبراهام بیاد. آخرین اسمی هم که آورده اسم تو بوده.
الان روحش بیقراره و واقعا من خیلی از این مورد دارم. خیلی دختر قوی بود، 2-3 ساعت زنده بود دیگه، هیچ کاری نمیتونه بکنه. فقط یه جمله که می‌بینی آرومش میکنه، بهش بگو بذار حداقل لحظه‌های آخر زندگیش آروم باشه. پرده رو من پرده رو که کنار زدم، ببخشید، پرده رو که کنار زدم من صحنه رو دیدم که انگار یه آدمی که اصلا انگار یه روحی دراز کشته بود اونجا. رفتم داشت از بدنش گاز خارج میشه، دکتر گفتن نرو سمیه. حالا ماسک بهم دادن دیگه، من حالم بد بود گذاشتم رفتم جلو. مرسی، تشکر. رفتم جلو، یه چون دستش کبود بود اصلا نمیشه گفت، خیلی دم و دستگاه بهش بس بود، فقط پای سمت راستش که به من نزدیک بود دست کشیدم رو پاش. چون بهم گفته بودن میخواسته بترسونتت، گفتم بابا من خیلی ترسیدم، تا قیام قیامت ترسیدم، دوست دارم، پاشو. بعد داشتم همچنین میگفتم پاشو، دکتر باز دست گذاشته رو شونه من، گفت من بهت گفتم صدا تو میشنم، آرومش کن، الان تو اینجوری میگی پاشو، یه چی بگو. عادت داشت شبا لالایی براش میگفتم من، میخوابید. یه شعر خیلی محلی که من خیلی دوست داشتم، یه بیتشو براش خوندم و دیگه یه بیتو خوندم که حتی خود دکتر خوندم که بودن، حتی اون هم داشتم گریه میکردن. گفتم که گله گل بسته گل چته بیقراری، چته بیقراری، چته بیقراری، بدیزون چه دیدی که بام ناسازگاری. یعنی به زبان فارسی میشه گل من چی دیدی که اینقدر بیقراری، بعدی از من دیدی که با من ناسازگاری. همونی گفتم دیگه، خیلی حالم بد بود، من آوردم بیرون رو. یه روز چند سال پیش خیلی دوست داشتم آدم معروفی بشم، همه بشناسم، ولی الان متنفر از اینکه کسی من بشناسه یا بشناسه، چون اگه ما تو مجازی نبودیم زندگی خیلی بهتری بودیم. همین مجازی بود زندگی ما رو نابود کرد. همه اینایی که الان دارن علیه من هن 4 ماه پیش علیه خانومم بودن. 2-3 بار خودکشی کرد قبل این، بیمارستان معدنی کرج که استعلامایی که گرفتن پرونده‌اش بود. من نجاتش دادم، بریم دانش رسیدم، خیلی آرومش کردم. تو همون خیابون بریاس که بودیم، حرفای عاشقانه که داشت میزد، گفت من هیچ کیو حلال نمیکنم، هر کی پشت سرم حرف زده، حالا هر کی میخواد باشه. و واقعا خیلی فشار روش بود. ببخشید دیگه، اقوام نزدیکش، اسم نمیارم، طرف زن داره زنگ میزد بهش، من بچه بودیم تو رو دوست داشتم، عاشقتم، تو شرایط عادی نبود، مست بود زنگ میزد به این. خیلی فشار از همه طرف بود. همیشه من میگم اگه تو بهونه زندگی من نبودی، من اصلا همون موقع خودم خلاص کردم، من راحت کرده بودم. میخوام بگم که دنیای مجازی دنیای واقعی خیلی ها خراب کرد. تو دنیای مجازی با یه کامنت، با یه دکمه میشه آدم کشت.